انگلیسی صحبت کردن خیلی راحته. کلماتی که مربوط به weather یعنی آب و هوا هستن غیر قابل شمارشن، مثل snow، rain، thunder and lightning به معنای رعد و برق هست. این کلمه هم توی انگلیسی غیر قابل شمارشه. حالا بریم بهتون بگم چجوری میتونیم بشماریمش رو. برای برق میتونیم بگیم a bolt of lightning یا میتونیم بگیم a flash of lightning و برای رعد میتونیم بگیم a clap of thunder یا میتونیم بگیم a